چطوری توی رابطه اونقدر خفن باشی که نتونه فراموشت بکنه؟ رازی که 3 مرحله داره. سلام به همگی، خوش اومدیم به چنل لاوارا. امروز میخوایم یه مفهوم خفن رو با هم باز بکنیم. چطوری حضور تو توی زندگی یه نفر دیگه تبدیل به مهمترین و خاصترین حضور بشه. اونم نه با چاپلوسی و خودزنی، بلکه با یه استراتژی درست که مثل یه آهنربای انسانی عمل بکنی. فکر کن قراره باید طرف مقابلت یه کنسرت ویژه اجرا بکنی، نه اینکه بری تو کنسرت بقیه. این کنسرت 3 تا اکت داره. اگه بلد باشی چطوری اجراش بکنی، هرگز نمیتونه فراموشت بکنه. بریم سراغ اکت اول. اکت اول تمرین و آماده سازیه. بیا با خودمونی ترین حالت ممکن برات بگم. هیچ هنرمند درجه یکی رو نمیبینی که بره روی استیج و کل کنسرت رو بدون تمرین اجرا بکنه. پشت هر اجرای نفسگیر ساعت‌ها تمرین، تنظیم و آماده سازی نهفته است. رابطه هم دقیقاً همینه. یادگیری مهارت‌های ارتباطی مثل تمرین سازه. این بخش یعنی اونقدر با تمرین ماهر بشی که دقیقاً بلد باشی که چطور نوت رابطه رو اجرا بکنی. نوت رابطه یعنی این شوخ طبعی بکنی، نه جوکای مسخره، بلکه هنر تبدیل موقعیت‌های معمولی به لحظات مفرح و بلد باشی، یا گوش دادن فعال و ملکه ذهنت کرده باشی. یعنی وقتی طرف مقابل حرف میزنه واقعا حضور داشته باشی، نه اینکه منتظر باشی نوبتت بشه و حرف بزنی. صمیمیت واقعی رو تمام وجودت زندگی بکنی تا بتونی دیوارهای دفاعی رو پایین بیاری بدون اینکه خودتو کامل بریزی پایین. با تمرین برای اجرای بهترین کنسرت باید به خودباوری رسیده باشی، همونطور که توی رابطه هم باید به خودباوری رسیده باشی. اگه خودتو باور نداشته باشی، چطور انتظار داری طرف مقابل قیمت واقعیت رو بفهمه؟ هر روز با خودت تکرار کن من اونقدر کاملم که میتونم انتخابش باشم، نه چاره آخرش. اینو بدون که آدما جذب کسایی میشن که خودشونو دوست دارن، نه اونی که دنبال تایید دیگرانن. قبل از کنسرت باید صدا رو هم تنظیم بکنی. تو رابطه هم باید انرژی مثبتت رو نسبت به منفی‌ها به تعادل برسونی. چطوری میخوای انرژی مثبت بدی وقتی خودت خالی هستی؟ صبح که از خواب پا میشی اول به خودت برس، بعد به بقیه فکر بکن. انرژی منفی رو مثل یه ویروس فرض بکن. هر چیزی که حواستو پرت میکنه حذفش بکن. یادت باشه تو نمیتونی از یه ظرف خالی به کسی چیزی بدی. جمله کلیدی که باید توی ذهنت بچرخه اینه: اگه خودتو باور نداری، چطور انتظار داری یه غریبه بیاد و باورت بکنه؟ زندگی همینه، اول خودت بعد بقیه. یادت نره هر هنرمند بزرگی روزی تازه کار بوده. مهم اینه که همین امروز شروع بکنی به تمرین و تلاش بکنی. سراغ اکت دوم. اکت دوم اجرای زنده است. بعد از تمرین و آماده سازی باید بری روی استیج زندگی. حالا رسیدی به مرحله‌ای که نورافکنا روشنن و تو مرکز توجهی. اما یه نکته اساسی اینجاست: قرار نیست کل کنسرت رو فقط تو بخونی. تو کنسرت با افرادی که اومدن باید تعامل داشت، همونطور که توی رابطه هم با درگیر کردن هوشمندانه طرف مقابلت هنرت رو نشون میدی. مثلا فضای گفتگو رو طوری گرم کن که احساس کنه مهمترین نفر جهانه. تو کنسرت باید آهنگای مناسب رو انتخاب بکنی. تو رابطه هم باید هوشمندانه مکالماتت رو مدیریت بکنی و از بهترین کلمات استفاده بکنی. بین قور زدن و تعریف کردن یه تعادل طلایی پیدا بکن. وقتی داری حرف میزنی مثل یه دیجی حرفه‌ای عمل بکن. باید بتونی انرژی اونو بخونی و دقیقاً موقعی که حس میکنی داره حوصله‌شو سر میبره بیت رو عوض بکنی و ملودی مکالمه رو از حالت معمولی به یه ترک خاطره انگیز تبدیل بکن. از حرفای منفی فرار کن، مثل فرار از یه آهنگ دپ. خنده رو مثل ساز اصلی کنسرتت بکن. هیچ چیزی جذاب‌تر از آدم شاد نیست. چیزایی رو به اشتراک بذار که طرف مقابلت رو کنجکاوتر بکنه. لحظات خاص خلق بکن که تو ذهنش حک بشه. نکته طلایی اینجاست: مردم آهنگای شاد رو بیشتر از آهنگای غمگین دنبال میکنن. توی رابطه هم دقیقاً همینه. کسی که با غر زدن عاشق کسی نشده که. یادت باشه بهترین اجراها اونایین که مخاطب رو هم درگیر میکنن. پس فضایی بساز که طرف مقابلت هم بتونه سهمی تو این کنسرت داشته باشه. بریم سراغ اکت سوم. سومین کاری که یک موسیقیدان انجام میده بازخورد و تنظیم مجدد یک کنسرت
برای درجه یک شدنشه. بعد از اتمام اجرا هنرمندای حرفه‌ای پشت صحنه میرن و کارشون رو تحلیل میکنن. اینجاست که واقعا تفاوت یه هنرمند آماتور با حرفه‌ای مشخص میشه. تو هم ببین واکنشش به شوخیات چطور بوده، چقدر تو گفتگو پیش رفته. اینا داده‌های ارزشمندی هستند. برای بهبود مستمر توی رابطه لازمه سازها رو برای اجرای بعدی تنظیم بکنی و اگه این بار نتیجه نگرفتی یعنی این که باید توی استراتژیات یه بازنگری داشته باشی، نه اینکه خودتو مقصر بدونی. همینطور مثل هر هنرمندی که پشت سر هم اجرا نمیکنه و به خودش هم استراحت میده، باید استراحت و شارژ مجدد داشته باشی و از خودت مراقبت بکنی. نکته کلیدی، ارتباط مؤثر شبیه موسیقی جازه. گاهی باید بداهه نوازی بکنی، گاهی سکوت بکنی، اما همیشه باید به دنبال هارمونی بهتر باشی. مهم نیست اجرای قبلی چطور بود، مهم اینه که برای اجرای بعدی بهتر بشی. این یعنی رشد واقعی. بچه‌ها، رابطه قرار نیست عذاب‌آور باشه. وقتی یاد بگیری چطور موزیسین رابطه خودت باشی، میبینی چطور همه چیز برات لذت بخش میشه. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنین و برای دوستاتون هم بفرستین. تو کامنت ها هم برام بنویسین که تجربتون چطور بوده. قول میدم جواب همه رو بدم. و در آخر یادت نره یا تو کنسرت زندگی خودت ستاره باش یا تو تماشاخونه زندگی دیگران تماشاچی. موفق و پیروز باشین.